از طریق موسیقی مردم به پرستش شیطان وامی داره. کی کار میکنه؟ نصرانی سازان آمدن، کشیشا از امریکا و از اروپا آمدن و اینجا مثلا در شهر کابل کلیسا جور کردن و جوانا را میبرن و اونجا برای از اینا عقیده سه خدایی را درس میدن. اینجا چی هست؟ اینجا صد فلسفه های ماتریالیستی درس داده میشه که مارکس و انگلس و لینن این فلسفه ها را تشریح کردن. فلسفه هگل درس داده میشه، فلسفه کانت درس داده میشه. مدرسه ما هگل و کانت و تنصیر و استشراق و یعنی هیچ نمیفهمه. اما معتزله را خوب میشناسه.